بخیر، امروز آمدیم در رابطه با ویران کردن سینما پارک با آقای سلیم شاهین گفتگوی داشته باشیم و نظر اینا را داشته باشیم در مورد این که چرا حکومت اقدام به این کار کرده. آقای شاهین سلام، وقت شما بخیر. سلام بر شما بی جان بسیار عزیز و همکارهای بسیار نازنینتان و از طریق چینل شما برای بینندهای بسیار قند نازنین یک سلام تقدیم میکنم. خدا کنه که همتان دارای صحت کامل باشین با فامیلایتان. بفرمایید. زنده باشید. شاهین صاحب، امیر اقدام حکومت را در مورد ویران کردن سینما پارک چگونه اقدام میدانین شما؟ ما تقریبا 2 ماه پیش البته با شوروال البته جلسه داشتیم ارتباط با می سینمای پارک که گفتیم که اگر چوکی های از این نو شوه، چون من اجاره دار فیلم ها در سینمای پارک و آریانا هستم و اونا لطف و محبت کردن، گفتن اگر امکاناتش باشه و ما میتونیم که میره ترمیم کنیم. به خاطر که سینمای پارک یک سینمای سابقه دار و تاریخی خصوصا کابل نازنین است در پارک شهر نو که خودم شخصا مرا که میبینین که سلیم شاهین هستم در امی سینما یک بچگک بودم 6 ساله که فیلم سلطان قلبا را ما دیدیم در همونجا که همی باعث شد که علاقه و علاقه فیلم ها را دیده سینماگر شوم و ما چندین بار از طریق چینل ها و تلویزیون ها گفتم که باید جایی که فرهنگی است باید برش عزت داده شود. همچنان هنرمندایی که در رشته هر رشته که از هنر است باید برش احترام شود. اما بدبختانه در افغانستان ما شما میبینیم نه ژورنالیست را کس مطرح میسازه، نه هنرپیشه را، نه کدام شاعر را. وقتی که باز ما میموریم یک حال میشه که فلانی جان مرده و مثل خدا بیامرز احمد ظاهره که پیش از مرگش خب ما میفهمیدیم اون زمان ما خورد بچه بودم در امی سینمای پارک در کنسرتایش من میدیدم امی کنسرت ها رو در سینمای پارک احمد ظاهر. یکی از روزا رو ما براتون سینمای پارک براتون از احمد ظاهر خدا بیامرز خاطره شد. 10 ساله بودم که فیلم یک فیلم هندی بود به نام جدگی آسمان در این سینما میچلید. دیدم که احمد ظاهر کردیم موترک فلکس واگن خود آمد بالا شد دم لوچ بالا که بالا شد امی خواندن رفی امی خواندن که شروع شد سعی کردم که احمد ظاهرم برام میگه امی خواندن است کون ہے جو سپنوں میں آیا کون ہے جو دل میں سمایا جو جد گیا آسماں بھی عشق میرا رنگ لایا او چرا اما زور به این قسم جورش کرد اما او پیا این خواندن تجربه کرده که خواب از چشمانم را بردی اونو خواندن رفیره. یعنی بهترین شخصیت هایی که در این سینمای پارک ما خودم و چشمای سر خود ما از 50 سنم پیشرفته است و خود آلارزاد صاحب زایشاره که خانمش خورد بودیم در سینما دیدیم که آمده داود خان خدا بیامرز، دکتر صاحب نجیب و اشرف غنی نازنین. بازم میگم 43 سال پیش ما در این سینمای پارک در یک فیلم امریکایی دیدیم. خب انسان تولات است. یک روز دوران مکتب چقدر روز خوب است که با همصنفیای خود آدم میتونه در سینما بره. و خاطراتی که مردم افغانستان خصوصا مردم کابل در سینمای پارک داره همیال ما این ایمان کامل دارم که عشق به چشم میشه. باز چی میگه اینقدر خلق کشته میشه؟ بله اینقدر خلق جاهلیت ما کشته میشه. اگر ما فهم داشته باشیم، علم داشته باشیم، هیچ وقت برادر و خوار خود نمیکشیم. این مربوط به اون فرهنگ نمیشه. تمام دنیا بمره اما فرهنگ جای خود می داشته باشه. چرا تاریخ است، تاریخ ساز است، خاطرات میمونه همیش. آثار عتیقه یک مملکت
او باید باشه. خب فرق بامیان و سینمای پارک چی هست؟ سینمای پارک بالاتر از بوده، به خاطر خاطرات قلب مردم کابل، خواهرها و برادرها و پدرهای ما در اینجا هست. همین بزرگایی که فرمان چپه کتنش داره، همینا هم 1000 بار در سینما آمده. این من ایمان کامل دارم که همیال دلش همه تو خون شده رئیس که چون این کار شده. با وجود که امروز شما صحبت کرده بودن در مورد از که باید بازسازی شود، فکر میکنید چرا نظرشان تغییر کرد به این که باید ویران شود؟ ولی من نمیفهم تا جایی که باز ما معلومات گرفتم گفتن که امر معاون اول است که باید که این چپا شوه و یک چیز دیگه جور شوه. انگیزش فکر میکنید چی باشه؟ انگیزش حالا ما در سیاست چطور درایم؟ ما یک آدم فرهنگی هستم، از فرهنگ گپ میزنم. ما فقط این امیر آرزو داشتیم که در این مفکوره هستیم که اگر دولت معاون صاحب اول کدام مفکوره عالی‌تر داشته باشه خب ما میپذیریمش، لبیک میگیم برش که اگر کدام سینمای مقبولتر و زیباتر به می سیستم جور شود در اینجا، اگر دل سوختانده باشه برای سینمای پارک و هموطنای خود برای تفریح، این سینما تفریح و لبخند جوانا و طفلای مملکت ما هست. این شخصی از حکومت نیست، این از یک شخص نیست. سینمای پارک از تمام کسایی که در روی خاک افغانستان زندگی میکنه دارایش است و انسان ها حق داره که گپ بزنه. اما خب که سیاست تغییر کرده، البته شاروال صاحب نتانسته یا چطور چندین بار ما فردین امیری برادرم در امریکا بر ما مسج داده، کمیال مسجش هست، چندین بار گفته اگر میخواه که سینمای پارک بر ما بده بعد 5-6 سال که ما ایره ترمیم کنیم بهتر به مو روالش. اما چندین بار ما رفتم کسی قبول نکرد. با سلطانزوی صاحب شما خودتان صحبت کردین؟ بله عکسای شما از دیگه. فکر میکنید چرا اقدام نکردن و با شما به حساب همدست نشدن بخاطر از والا من خب خدمتگار و نوکر مردم خود هستم در بخش هنر. تقریبا 15 دقیقه که ما جر بحث داشتیم ارتباط به سینمای آریانا و سینمای پارک چی مشکلات من نظر خود دادیم. نظر خود به خاطر که سینما فیلمایی که من به نمایش میگذارم در آخر در 2 سال مربوط به ما هست، فیلمای افغانی و فیلمایی که سانسور شده باشه، ارتباط خصوصا مفید باشه برای جوانای فعلی ما. اونو فیلم‌ها را ما فیلمایی که ضد مواد مخدر باشه و پلیسی باشه و اختطاف باشه، اینا را ما زیادتر کوشش داریم که جوانا از این استفاده کنه. و گفت که سینما آریانا این چوکیش، سینمای پارک چوکیش خراب است. اگر بتانیم این ما اثر یک رنگ و روغن کنیم، بیننده زیاد را می داشته باشه و آثار عتیقه یک مملکت ما 70 سال بسیار یک وقت است، یک عمر یک انسان است، یک قرن دیگه چند وقت بعد این رنگی دیگه او را مرتبط به کارهای سیاسی ما اونقدر نمیفهم که پشت پرده چی گپا شده و چی گپا خواد شد. حتمی افشا میشه، هیچ راه نداره که یک کاری که در یک جای آغاز شد و مردم افغانستان باز چی میگن سر و صدای سر چوک که میگن اون رنگی میشه باز. خب بعض مردم هم هستند که اعتقاد به این دارن که این سینما از 70 سال به این سو هیچ فایده نداشته، یعنی غیر فعال بوده و کار نمیکردن. سینمای پارک ما به یاد میایه که روزای پنجشنبه، جمعه، تمام روزا فقط مردم اصیل کابل، مردم بسیار با شخصیت بزرگ، فقط تکتش پیش از اینکه در غرفه داده شود با تلفن حل میشده از وزارت ها و گپا که فلانی فیلم ایرانی میچلی تو واده، فیلم های امریکایی، ژاپنی به زبان ایرانی البته نشر میشد او زمان. فیلم های ژاپنی البته فیلم های امریکایی به زبان ایرانی دوبله میشد و این به نمایش. با خدا قسم که در یک ماه تکت کس گرفتن نمیتونست. چطور آیت نکده، چطور حال همه طور مانده نشه
مافیای زمین آزاد میگم ماندش که این ترمیم نشه، فقط روز در روزی خاموش شده بره و باز ما بتانیم گفته که والا این سینما بیننده نداره. بله، چطور بیننده نداره؟ در این شرایط تمام جهان ببینین سینمایش از نگاه بزنسی پایان است. بیننده موبایل ها پیدا شده و تلویزیون های زیبا پیدا شده، اما سینما جای خود داره، استاندارد خود داره. سینما تا تلویزیون و موبایل زمین و زمان فرق داره. روزای هفته‌وار 20 نفر، 18 نفر، 30 نفر بیننده داشته. روزای جمعه 50 60 نفر بیننده داشته تا این حد. حتی در سینمای هندوستان هم کالیبوری این همی بیننده را زیاد نداره. فعلا هم سینما آریانا که در خود داخل شهر کابل است، در قلب کابل است، این همی روز 100 نفر بیننده داره، بالا نداره. یکی از خاطرات جالبتان که هرگز فراموشتان نمیشه در سینما پارک کدام است؟ او سینمای پارک خدا شاهد است، خود خنده بگیره، مادرم بوده او سینمای پارک. یعنی یک خاطره بسیار جالبه برات میگم. یک فیلم بیکنواردی بود به نام کچکلا خان. دلار کار کرده بود بیکنوارد، مریم کار کرده بود که فیلم میاله که ما که بگویم عشق مردم جاری بشه. بسیار یک فیلم جالب بود. پیسه نداشتم، خورد بچه بودم. خدایا چه کنم دیدم هر چی که خودم میزدم دمی چی که تیر کنم دقات مردا خورد بودم. باز همی مرا میگرفت از همی بغل گوشم، بعد میگه او بچه تو نمیشرمی تو در پیره سیمم قفاق زد. آخر چی کردم؟ خدا مانم که همی تفریح شد. دمی تفریح کمی همی دروازه کمی وا شد که زدم دقات پایا، رفتم قرار همی سینمای پارک همی شیشتیم، همی چراغ مندازه رانمو در بغل نفر پت میکنم. یعنی بهترین سینما برای من، مکتب من سینمای پارک بوده. یعنی مکتب بزرگ من سینمای پارک بوده. حال یک تعداد سینماگرها از بسیار بالا گپ میزنن. کدام اکادمیک سینما در افغانستان طالب بوده؟ کدام از این تحصیل اکادمیک داره؟ کشورهای هندوستان یا دیگه جای واره اکادمیک نداره که از طفلیت اینا برن درس بخونن، باز روز به روز اینا فقط مثل خون واره درگاهشان باشه و نر. و من از طفلیت مکتب من اینمی سینمای پارک بوده. بعض مردم اعتقاد دارند که در این اواخر سینما پارک جای مبدل شده بود که معتادین در اونجا سرپناه به معتادین شده بود و استفاده مثبت از او صورت نمی گرفت. ما خدمتتان چشم دیدیم، ما البته سینمای پارک که تو سرک نبود که معتادین بیایه اونجا روینی خود بزنه یا چرس خود بزنه. اونجا پیدادار داشت، نفر موظف در سینما داشت بغیر از بینندایش که حتی سیگرت کسی نمیتونست که روشن کنه در سینما. این کلش پروپاگاند است، تبلیغ بیجای است. خب اگر سینما را نمیخواین، اگر سینماها را نمیخواین، اگر فرهنگ نمیخواین، بهترین چیز است که اعلان کو که بگو بند کل جای. بچه های فیلم دیگه فیلم جور کرده نمیتونه، آوازخانه دیگه صدای خود کشیده نمیتونه و خانمان دیگه مکتب رفته نمیتونه. اینو طور بگوین بدر هیچ حاجت جنجال نیست قدر ما تو جرابست کنیم تا مغزت خراب کنی خواری عزیز. ما هم بدرسته که انرژی خود از دست بتم بهتر است این رنگ باشه. تمامش غلط است خور. اینو ما آزادانه میگم. این همی عالم شاید پشت سینما یا ریانا پایلوچ کرده باشن. این خب این نظر ما است، البته با مفکوره ما چندین سال در پشت سینمای پارک افتیده بودن یک تعداد مافیای زمین. خدا کنه که اینطور نباشه. خداوند از خداوند میخوایم که همینطور نباشه. خب فکر میکنین که وقت سینما را ویران کردن چی پلان های اونا دارن و شما چی پلان ها دارین؟ ما پلان های ما همی است که هر چی که جور میشه شوه، همه طور یک سینما باید در اموجا باشه، طبقه اولش باید باشه. باقیش اگر میخواین که
کتابخانه جور کنن یا برای ما مفید است. فضایش بزرگ است، میتونیم چهار طرفش در اینجا نمایش فیلم، اینجا تحصیل کتابی بسیار. تا وقتی که فیلم شروع میشه میتونه از کتاب ها استفاده کنه، مطالعه پیدا میکنه. بعد از اون میره در فیلم هم برای آگاهی میده. سینما عزیزای قن، سینما یک مکتب بسیار بزرگ است، یک مادر دلسوز بر یک مملکت است، انعکاس دهنده یک جامعه سینما می باشه. اگر در کشوری که سینما نباشه تمام کشور کور است و بی سواد است. دشمن دوست خود فرق کرده نمیتونه. این سینماست که تصویرهای پلید جامعه را ما به پرده سینما میکشونیم و کسایی که کارهای منفی میکنه اینمی یک تعداد نمیخواهد که سینما سر پای شود. اگر سینما سر پای شود دیگه هیچ دشمن در این مملکت کاری کده نمیتونه، به خاطر که مردم ما، طفل ما آگاهی پیدا میکنه، میگه نه این کلش دروغ است، توطئه هست، کارسازی هست. شما میخواین که اگر دولت به اقدام ویرانی هر یک از سینماها، مثلا سینما آریانا هم بزنه، باید سینمای دیگر به جای از او اعمار کنن و بازسازی کنن یکی از سینماهای دیگر؟ این تمامش تا حال ما چندین سینماها را دیدیم که وعده کردن، سینما را چپه کردن، مثل سینمای بارستان، مثل سینمای فرخی، مثل سینمای بیزاد، مثل سینمای تیمورشاهی، مثل سینمایی که جور تیار سینمای پامیر دولتی گرفتهش تالار فلانی خان جور کرده، مثل سینما آریوب که بسته هست، بارستان و همچنان بسیار سینماها را به نام این آن که ما میخواهیم که یک سینمای مدرن جور کنیم، اما بدبختانه تجارتخانه برای تجارا معامله شده. این سینماها در کشور، هر کشوری که باشه، وقتی که تاده و یک سینما برش مانده میشه، این حق مردم است، این تفریح مردم است، این مکتب مردم است، این هیچ کس حق نداره که تخریب کنه. سه جای را، مسجد، مکتب و سینما که جای فرهنگ است، تخریب کردنش گناه بسیار بزرگ است. یعنی خواست شما از شاروال چی است؟ اگر بخواهند که سینمای دیگر را ویران کنند، میخواهند که سینمای دیگر تاسیس شود و یا هم اینا ویران نشن و بازسازی شود؟ ما اینطور برای شاروال صاحب عزیز آدم نیک است، ما خودم چیز ندارم، آدم هستم که ما نظر هنری و 40 ساله خود که در سینما خدمت کردیم، 123 فیلم جور کردیم در این کشور، نظر خودم میتونم. شاروال صاحب عزیز، سینما خواهی نخواهی درست میشه، اما این کسایی که فعلا در سر قدرت است، سر چوکی است، دولت فعلی، کوشش کنن که سر فرهنگ افغانستان زیاد زحمت بکشن، به خاطر که ما سینماگر هستیم که زندگی نامی از یاره، کار پیکار از یاره. ما اگر کار سیاه کنه بالاخره تا ابد نامشان به قلم سیاه است، اگر کار نیک کنه با قلم زرین تا که دنیا هست نام از اون شخص است. تمام دنیا را جمع کنی به یک نام نیک خریده نمیتونی. شاید صاحب وضعیت فعلی سینمای افغانستان را چطور ارزیابی میکنید؟ وقتی که در یک کشور سینما نداشته باشه، ما فیلمای خود در کجا نمایش بدیم؟ ما امیدیم ما 2 سینما بود، وقتی فیلم خود جور میکردیم میرفتیم افتتاح میکردیم، تمام شخصیت ها و فرهنگی ها را دعوت میکردیم، در این فیلم به نمایش میشد. حال یک سینما مانده و وام در بغل هرگز که هر لحظه بدل اگه تظاهرات هم باشه و بسته میشه. ما نمیفهمیم که دیگه چی کنیم، فقط بالکل چی میگن مردای سابق میگه که زیادتر همون اسواره که میزد با چی میگه برادر والا ما پوک خود گم کردیم، پوک خود گم کردیم. بالکل همین مثال های پدرهای ما. ما نمیفهم که در کدام ساز ما برقصیم. فعلا بر این حالت هستیم. آرزو داریم، التماس داریم برای شخصیت هایی که حول است، رهبرهای عزیز است،
که در سه فرهنگ بسیار تلاش که فستیوالایی که برگزار میشه در سینمای افغانستان چگونه شما اونا را ارزیابی میکنید؟ فستیوالایی که تا امروز ما البته دیدیم در ایران، اونا بین خودم تا خانوادگی وره. مثلا ننکلان یا بابکلانشان فستیوال میگیرن، بین خود تقسیم میکنن. ما در اوقات دیگه هیچ نیستیم. جان ما کندیم، زحمت ما کشیدیم در این 40 سال. 10 نفر شهید در سینما افغانستان این جانب داده. در فیلم گرداب که راکت آمد، بهترین هنرمندای ما کشته شد. اما اونا را سرشان خاک انداختن، اینا میگه ماستیم. خود هم نیستی، وقتی من نیستم تو هم نیستی. و حالا مگر فستیوال در افغان فیلم است از طرف سرای کریمی که رئیس افغان فیلم است، اگر به مو قسم باشه مثل سابق وره که فستیوال ایش از ما، ایش از بچه کاکایم، ایش از بچه خالم، ایش هم از بچه همیم، دیگرها تشکر چک چک کنیم، هیچ نتیجه نمیته. و روز در روز سینما چی که بالکل فرهنگ از بین میره. قوم پرستی، زبان پرستی، خصومت های شخصی نمیتونه که بیادر جلو سینما رو بگیره. و اینا من خواهش میکنم که این فستیوال اون رنگ فستیوال نباشه که بسیار جنجال ها رو به بار میاره. خب شاهین صاحب، اگر احساستان در مورد ویرانی سینما پارک در یک زمزمه به ما بیان کنید. اگر ما برات بگویم که امشب ما نان نخوردیم از خاطر سینمای پارک، مردم شاید بخنده. این درک نکردن هنوز. باز یک چند وقت بعد سینمای پارک درک میکنن که ما یک آثار عتیقه داشتیم در پارک شهر نو که او سینمای پارک بود، نه تنها در افغانستان بلکه در تمام دنیا یک سینمای پارک داشته به می قسم به می ساختمان، اما اینا را تخریب کردن. کابل جان در گرفت دودش برآمد، بیا بریم پارک شهر نو. سینمای پارک در گرفت دودم در آمد، آقا بیا بریم کابل جان. اینه تو سوخت داره دلم خوار جان. و در اخیر اگر پیامتان در مردم بینندای عزیز، کسایی که سرشناس و خصوصا مسئول دولت است، خیر است گپ ما خواهید در نظرتانم نمه، اما گپ خودم من میزنم چون وظیفه ایمانی وجدانی و هنریم است که باید در گوش تمام جهان، نه تنها برای افغانستان، برادرایی که در هر جایی که در سینما کار میکنین دل برای سینمای افغانستان بسوزانین، چی ایندیا باشه، چی امریکایی باشه، چی ایرانی باشه. قربون همه تان بشم، همه تان دوست دارم. فرق این نیست که شما کفر هستین ما مسلمان، ما بشریت دوست داریم، انسانیت دوست داریم. برای ما به تفاوت است که کی در کدام مذهب است. با مذهب دین ما کس توهین نکنه، ما به دین مذهب کس توهین نمیکنیم، حتی احترام هم میکنیم، چون بهترین عالمی را گفته حضرت محمد صلی الله علیه و سلم گفته سلام بده که سلام کلام خدا هست. خب دوستا، فقط آرزوی مهی است که آقای اشرف غنی نازنین، رهبر بسیار بالا، سرور ما، و همچنان امرالله صالح معاون اول، جوان تازه و رشید و خوب، و دکتر صاحب عبدالله خود دیگه دکتر هستی دیگه، مقصد ترمیم کنمی سینما و مردم که بسیار حالش خراب است. و آرزوی مینمی است سینما نه که بلکه تمام بخشا را باید شما بدر جور کنین که از همه جای شاریده، نه فرهنگ، نظام، دکتری. ببینین تو امی آخر امی حادثه در پانتون کابل که خواهرای جوان ما رشید از دست جوانای ما، بچه های ما، این بچه جورنالیست بسیار نازنین، رفیق خوب ما، از بین رفت که تو امی علم غمش دم دل مسخوله است. یه مای عزیز ما و همچنان با دو همکارش، رویشان شاد باشه. از خداوند میخوایم که جنت برین برشان و برای فامیلایشان صبر عظیم میخوایم. برای تمام ملت ما سپاسگزار، تشکر، حزم شما که تا حال
صدای سلیم شاهین تحمل کردین. تشکر. ممنون شما شاهین صاحب، تشکر از اینکه به ما وقت دادین و مصاحبه ما اینجا به پایان میرسه. شما رو بالای یک تا میسپاریم. خدا نگهدار.